سنن ترمذی، صدق جمیل العطار محقق، دارالفکر بیروت ناشر، سال چاپ 1428 1429 2008 میلادی. صفحه 645 باب ما جاء في حلول المسخ والخسف، حديث 2217. حدثنا صالح بن عبد الله الترمذي حدثنا الفرج أبو فضال الشامي عن يحيى بن سعيد عن محمد ابن عامر، ببنید عامر واو داره، عمر نیست، عن محمد ابن عامر ابن علي ابن ابي طالب عليه الصلاة والسلام. این محمد ابن عامر ابن علي عن علي ابن ابي طالب عليه السلام که اسم فرزند امیرالمومنین علیه السلام عمرو نه عمر. فرق عمرو و عمر اینه که عمرو با واو نوشته میشه، عمر بدون واو. اونجا که واو داره باید عمرو خواند، اسم عمر نبوده عمرو بوده. و همین مطلب در کتاب تبری آمده، ابن ابی شیبه در المصنف خود آورده در جلد 7 صفحه 255، ابوالفرج اصفهانی در مقاتل الطالبین آورده.